أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. از اصحاب اهل بدر ذکر دوران حضرت ابوبکر رضی الله عنه جاری بود. رخدادهای آن زمان را تعریف می کردم. امروز آن پیشروی را ذکر خواهم کرد که به سوی شام به عمل آمد. پس از این که حضرت ابوبکر فتنه شورشیان مرتد را سرکوب نمود و دولت اسلامی در تمام عرب قدرتمند شد، وی به جنگ با معاندان خارجی اندیشید که مرتکب ظلم و ستم می شدند و اول اهل روم را در نظر گرفت. اینان بسیار ستمکار بودند و هر از گاهی مسلمانان را اذیت می کردند. اما حضرت ابوبکر راجع به این موضوع هنوز با هیچ کس صحبت نکرده بود. دولت شام که امروز شام نام دارد آن زمان سلطنت روم خوانده میشد و پادشاه آنجا لقب قیصر روم داشت. باری حضرت ابوبکر به فکر جنگ با اهل شام بود که حضرت شرحبیل بن حسنه آمد و نشست و عرض کرد: ای خلیفه پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم، آیا به لشکرکشی به شام می اندیشید؟ حضرت ابوبکر فرمود: آری، قصد آن را دارم، ولی هنوز درباره آن با هیچ کسی صحبت نکردم. تو چرا این سوال پرسیدید؟ حضرت شرحبیل عرض کرد: آری، ای خلیفه پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم، خوابی دیدم که شما به همراه یارانتان روی مسیر سخت کوهی راه می روید و قله بلند می رسید و آنجا به سوی مردم نگاه میکنید و به همراهتان یارانتان نیز هستند. سپس از آن قله پایین اومده و به زمین نرم و حاصلخیز وارد شدید که محصولات و چشمه ها و دهکده ها و قلعه ها دارد. آنگاه خطاب به مسلمانان فرمودید: به مشرکان حمله کنید، برایتان فتح و اموال غنیمت را تضمین میکنم. آنگاه مسلمانان حمله میکنند و من هم در کنار پرچم با آن لشکر در جنگ شرکت میکنم و به سوی دهکده‌ای رفتم. اهالی آنجا از من پناه طلبیدند، آنها را پناه دادم. سپس نزدیکان آمدم، شما به قلعه بزرگ رسیده بودید. سپس یکی به شما گفت: خداوند متعال شما را فتح کرده و یاری نموده است. پس از خدای خود سپاسگزاری کنید و در اطاعتش مشغول بمانید. سپس این آیات را تلاوت کرده: اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. یعنی یاری خدا و فتح میرسد و میبینی که مردم فوج وارد دین خدا میشوند، پس آنگاه پروردگار خود را ستایش کن و تسبیح بخوان و از او طلب مغفرت بکن.
همانا از بسیار توبه پذیر است. میگوید پس از آن بیدار شدم. این خواب طولانی بود. حضرت ابوبکر پس از شنیدن این خواب فرمود دیدگانت خنک شود. خواب مبارکی دیدید و مبارک خواهد بود انشاءالله. سپس حضرت ابوبکر فرمود تو در این خواب مژده فتح و خبر از مرگم داده ای. و در اثنای گفتن این از چشمانش اشکها سرازیر شد. آن زمین سنگلاخی که روی آن راه رفته و به قله کوه می رفتیم و از آنجا به پایین مردم را نگاه کردیم. منظور آن این است که در این لشکر دچار مشکلاتی می شویم و لشکریان متحمل رنج و سختی ها می شوند. پس از آن پیروزی و غلبه نصیب ما می شود و آن که از قله یک کوه پایین آمده و به زمین حاصل خیز می رویم و در آنجا مزارع سرسبز و چشمه ها و دهکده ها و قلعه ها هست. تعبیر آن این است که پیش از پیش به امکانات و تسهیلات و شادی و فراخی و زمین های حاصل خیز دست پیدا می کنیم. آن که به مسلمانان دستور دادم که به دشمن حمله کنند و برایشان فتح و اموال غنیمت را تضمین می کنم. مراد از آن تشویق و تحریض کردن مسلمانان برای جهاد و فرستادنشان برای جنگ با کشورهای مشرک است. آن که پرچم در نزد تو بود و با آن به یکی از دهکده ها رفتی و مردم آنجا از تو پناه طلبیدند و تو به آنها پناه دادی. منظور از آن این است که تو یکی از آن فرماندهان خواهی بود که این منطقه را فتح می کنند و خداوند متعال به دست تو فتح و پیروزی عطا می کند و می ماند آن قلعه که خداوند متعال برای ما فتح نمود. از آن مراد آن منطقه است که خداوند متعال آن را برایم فتح خواهد نمود و آن که دیدی من روی تخت نشستم. تعبیر آن این است که خداوند متعال مرا عزت و رفعت مقام عطا می کند و مشرکان را ذلیل و خوار می سازد. و آن که مردی به من دستور داد که اعمال نیک به جای بیاورم و در اطاعت خدا مشغول باشم و جلوی من سوره نصر را تلاوت نمود و از مرگ من خبر داده است. همین سوره وقتی بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده بود ایشان متوجه شده بودند که در این سوره به وفات ایشان خبر داده شده است. حضرت ابوبکر این خبر را این گونه تعبیر کردند. به هر حال زمانی که حضرت ابوبکر قصد نمود که برای فتح شام لشکری آماده کنند وی برای مشورت درباره این موضوع حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت عبدالرحمن بن عوف، حضرت طلحه، حضرت زبیر، حضرت سعد بن ابی وقاص و حضرت ابو عبیده بن جراح و دیگر از اهل بدر اصحاب کبار مهاجر و انصار را طلبید. زمانی که اینان در خدمت آن حضرت حاضر شدند فرمود نعمت های خدا تعالی بی شمار است و اعمال نمیتواند آنها را جبران بکنند. پس به این خاطر خدای تعالی را بسیار حمد و ستایش گویید که او به شما لطف نمود و شما را از طریق شهادتین متحد نمود و در میانتان صلح و امنیت برقرار نمود و به اسلام هدایت نمود و از شیطان دور ساخته. حال شیطان دیگر امیدوار نیست که بتواند شما را به سمت شرک بیاورد و به جز خدا کسی دیگر را به عنوان معبود بپذیرید. امروز عرب‌ها تبدیل به امت واحد شده اند گویی اولاد یک پدر و مادرند. نظرم این است که عرب‌ها را برای جنگ با رومی ها به شام بفرستم. هر کسی که از میانشان در طی جنگ کشته شد شهید است. خداوند متعال برای نیکوکاران بهترین پاداش آماده کرده است و از میانشان آن کسی که زنده ماند و با دفاع از این دین اسلام زنده میماند و از خداوند متعال سزاوار پاداش مجاهدان خواهد بود. این نظر من است.
حال از این میانتان هر کسی مطابق به نظر خود پیشنهاد داد. حضرت ابوبکر از آنان مشورت خواستند. آنگاه حضرت عمر بلند شد و گفت تمام حمد و ستایش خدا راست که از میان مخلوق خود هر کسی را که بخواهد خیر و برکت عطا می کند. به خدا قسم در هر امر خیر که خواستم از شما پیشی گیریم. شما همیشه بر من سبقت گرفته و لطف و فضل خاص خداوند متعال که او بر هر کسی که بخواهد عطا می کند. به خدا قسم من راجع به همین مسئله‌ای که گفتید می‌خواستم با شما ملاقات کنم، اما مشیت الهی به همین تعلق گرفته بود که نتوانستم این کلام را قبل از شما با شما در میان بگذارم. قطعا نظر صاحب و درست است. خداوند متعال به شما درک و فهم را راه درست را عطا کرده است. سپس حضرت عبدالرحمن بن عوف، حضرت عثمان بن عفان، حضرت طلحه، حضرت زبیر، حضرت سعد، حضرت ابو عبیده، حضرت سعد بن زید و حضرت علی و دیگر حضار از مهاجران و انصار نظر حضرت ابوبکر را تایید نموده و عرض کردند ما دستورتان را میشنویم و اطاعت میکنیم و روی نمیگردانیم و صدایتان به صدایتان لبیک میگوییم. سپس حضرت ابوبکر برای ایراد خطاب به مردم بلند شدند. دوباره خدا را آن حمد و ستایش گفت که سزاورش است و بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صلوات فرستادند و فرمودند ای مردم بدون شک خداوند متعال با دادن نعمت اسلام لطف بزرگی به شما عطا کرده است و از شریک جهاد شما را معزز و محترم نموده و به وسیله دین اسلام شما بر ادیان دیگر برتری عطا کرده است. لذا ای بندگان خدا برای جنگ با رومی ها در شام خود را آماده کنید. اکنون من بر شما فرماندهانی را منسوخ خواهم کرد. شما از پروردگار خود اطاعت کنید و از فرمانده خود سرپیچی نکنید و نیت خود را فقط به جلب رضای خدا تعالی اختصاص بدهید. سیره و کردار خود را هرچه بهتر بسازید و مراقب خورد و خوراک خود باشید. خداوند متعال پرهیزکاران و محسنان را یاری می کند. حضرت ابوبکر به حضرت بلال دستور داد که این دستور را در میان مردم اعلام کند و اینطور اعلام کرد ای مردم برای جنگ با دشمن رومی به سوی شام بروید و فرمانده مسلمانان حضرت خالد بن سعید خواهد بود. برای فتح شام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اول از همه حضرت خالد بن سعید را بسیج نمود و به روایتی حضرت ابوبکر پس از انجام حج به مدینه بازگشتند و در 13 هجری آن حضرت خالد بن سعید را به همراه لشکر به سوی شام فرستاده. بعضی از مورخان میگویند که زمانی که حضرت ابوبکر خالد بن ولید را به عراق فرستادند همان زمان حضرت خالد بن سعید را به سوی شام فرستاد. لذا اولین پرچمی که برای فتح شام بر افراشته شد متعلق به حضرت خالد بن سعید بود. فارغ از این از روایتی دیگر برمی‌آید که چون حضرت ابوبکر 13 لشکر به سوی مرتدان شورشی فرستادند همان زمان حضرت خالد بن سعید را برای محافظت از مرزهای شام دستور داد که به تیمه برود و توصیه اکید فرمود که سنگر خود را رها نکند و مردم اطراف را دعوت داد که به او ملحق شوند و فقط کسانی را به خدمت گیرد که مرتد نشده باشند و تنها با کسانی بجنگد که اول بجنگند تا اینکه دستوری جدید از من برسد. تیم شهری معروف در اواسط شام و مدینه واقع است. حضرت ابوبکر برای جنگ با رومی ها علاوه بر اهالی مدینه مسلمانان مناطق دیگر را نیز شروع به تحریض کرد تا در این جهاد شرکت کنند. به اهالی یمن نامه‌ای نوشتند که متن آن بدین قرار است: از طرف خلیفه پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم به سوی هر مؤمن و مسلمان یمن جلوی هر کسی که این نام خوانده شود بر او سلام باد. جلویتان خدا را ستایش میکنم که هیچ معبودی جز او نیست. خداوند متعال بر مسلمانان جهاد را فرض نموده است و دستور داده است که برای انجام آن با آمادگی کامل و اندک به در شوند. خداوند متعال فرموده است و جاهدوا باموالکم و انفسکم فی سبیل الله، و در راه خدا با اموال و جان خود جهاد کنید. پس جهاد وظیفه الزامی است و نزد خدا پاداش عظیمی دارد. ما به
مسلمانان برای جنگ با رومی ها دستور آمادگی جهاد داده ایم. کسانی که با نیت نیکو وارد این جهاد شوند و به مقام بلندی نائل می شوند، پس ای بندگان خدا، با عمل به دستور خدا و سنت پیامبر به یکی از این دو نیکی بشتابید که یا به شهادت می رسید یا فتح و اموال غنیمت به دست می آورید. خداوند متعال از سخنان بدون عمل راضی نمی شود و همچنین ترک جهاد با دشمنان را دوست ندارد مگر این که آنان به حق بگروند و دستور قرآن شریف را بپذیرند. خداوند متعال از دینتان محافظت نماید و دلهایتان را هدایت کند و اعمالتان را پاک بسازد و به شما آن پاداش عطا کند که به مجاهدان ثابت قدم عطا می کند. حضرت ابوبکر این نامه را به دست حضرت انس بن مالک فرستاد. حضرت انس میگویند به یمن رسیدم و به هر محله و هر قبیله رفتم و جلویشان این نامه حضرت ابوبکر را قرائت کردم و پس از خواندن آن میگفتم تمام ستایش متعلق به خداست و شهادت میدهم که به جز الله هیچ معبودی نیست و محمد پیامبر خدایند صلی الله علیه و آله و سلم. من پیام رسان خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و مسلمانان هستم و به دقت بشنوید. من مسلمانان را در حالی وداع کرده ام که به صورت لشکری جمع بودند. آنها را هیچ چیزی از رفتن به مصاف دشمن منع نکرده است. آنان فقط منتظر شمایند. پس عجله کنید و به سوی برادران خود راه بیفتید. ای مسلمانان، خدا به شما رحم کند. حضرت انس به مدینه بازگشت و به حضرت ابوبکر با دادن مژده آمدن مردم عرض کرد دلیران و سوارکاران پریشان مو و غبار آلود یمن به شما نزدیکند. آنان به همراه خانواده و اموال و اسباب راه افتادند. از طرف دیگر حضرت خالد بن سعید به تیمه رسید و آنجا مستقر شد و بسیاری از مردم آن اطراف به وی ملحق شدند. رومی ها از این لشکر بزرگ مسلمانان مطلع شدند. آنان از عربهای تحت نفوذ خود برای جنگ در شام نیروی کمکی خواستند. حضرت خالد بن سعید به حضرت ابوبکر راجع به این آمادگی رومی ها خبر داد. حضرت ابوبکر در پاسخ نوشت پیشروی کن و هیچ مترس و از خدا کمک بطلب. آنگاه حضرت خالد بن سعید به سوی لشکر رومی پیشروی کرد و زمانی که نزدیکشان شد آنان پراکنده شدند و اردوی خود را گذاشته و فرار کردند. حضرت خالد بن سعید آنجا را به تصرف خود در آورد و اغلب مردم به دور او جمع شدند و به اسلام گرویدند. حضرت ابوبکر از این اتفاق به حضرت ابوبکر اطلاع داد. حضرت ابوبکر در پاسخ نوشتن به جلو حرکت کنید، اما آنقدر جلو نروید که دشمن فرصت پیدا کند از پشت به شما حمله کند. حضرت خالد بن سعید همین کار را کرد و در یک موضوعی اتراق نمود. در آنجا یک کشیش رومی به نام باهان حمله ور شد. حضرت خالد بن سعید وی را شکست داد و بسیاری از سربازان لشکرش را کشت. باهان پا به فرار گذاشته و به دمشق پناه آورد. حضرت خالد بن سعید از این واقعه به حضرت ابوبکر خبر داد و نیروی کمکی طلبید. آن زمان نزد حضرت ابوبکر آن مردم یمن رسید. ایده بودند که با نیت جهاد آمده بودند، علاوه بر این مردمانی که در اواسط مکه و یمن سکونت داشته نیز آماده بودند. در میانشان حضرت ذوالقلع نیز حضور داشته. حضرت اکرمه هم پس از پیروز شدن در جنگ با شورشیان مرتد نزد حضرت ابوبکر بازگشته بود و عده دیگر نیز با او همراه شدند. در مورد همه آنها حضرت ابوبکر به امیران صدقه نوشت که کسانی که میخواهند تغییر شوند باید تغییر شوند. سپس همه آنها میخواستند تغییر شوند و با تغییر همه آنها لشکری جدید آماده شد. به همین دلیل این ارتش را جیش البدل نامیدند. حتی پس از رسیدن لشکر به حضرت خالد بن سعید، حضرت ابوبکر همچنان مردم را به جنگ در سوریه تشویق می‌کرد. حضرت ابوبکر به حضرت ولید بن عقبه فرمودند که در شام به حضرت خالد بن سعید برسند. هنگامی که به خالد بن سعید رسیدند به او گفتند که مردم مدینه مشتاق کمک به برادران خود هستند و حضرت ابوبکر برای اعزام لشکر سعی می‌کنند و شنیدن این سخن حضرت خالد بن سعید خوشحال شدند و برای اینکه افتخار پیروزی بر رومیان خواهد داشت
همراه حضرت ولید بن عقبه میخواست به لشکر عظیم رومیان که فرماندهی آن را سردار نشان باهان بر عهده داشت حمله کنند و در این تمام اوضاع دستور حضرت ابوبکر رضی الله عنه که به خالد بن سعید داد را فراموش کرد که در آن فرموده بود که این قدر پیش نخواهید رفت که از عقبتان غافل شوید و دشمن فرصت حمله از پشت شما پیدا کند. به هر حال از دفاع عقب خود غافل شدند و قبل از رسیدن امرای دیگر با رومیان جنگ شروع کردند. باهان با همراه خود از آنها دور شد و به سمت دمشق رفت و با این نیرنگ خود لشکر مسلمانان را به چالش کشید، چون او میخواست از پشت به مسلمانان حمله کند و در این موفق شد و حضرت ابوبکر از این چالش حضرت خالد بن سعید را هشدار داده بودند، ولی او در جوش پیروزی از این هشدار خلیفه وقت غافل شد و پیش رفت و در تعقیب لشکر دشمن پیش رفت. آن وقت علاوه از حضرت ولید بن عقبه، حضرت ذوالقلع و حضرت اکرمه همراهش بودند. آنجا پاسگاه های نظامی باهان گرد آنها را محصور کردند و راه هایشان مسدود کردند، ولی حضرت خالد از این تمام ماجرا خبر نداشت. بعد از این باهان جلو آمد و یک پسر خالد سعید را که آب را می جست وی را پیدا کرد و او و همراهانش را کشت. حضرت خالد بن سعید را این خبر دادند. وقتی این خبر شهادت پسر خود و همراهانش را بهش رسید، از سواران خود از آنجا فرار کرد. به جای این که مبارزه میکرد از آنجا فرار کرد. بعد از این خیلی همراهانش هم بر اسب و شترهایشان سوار شدند و از لشکر دور شدند. خالد بن سعید شکست خورده و به ذوالمروه رسیدند، ولی حضرت اکرمه از جای خود تکان نخورد و به لشکر مسلمانان کمک میکرد. ذوالمروه در بین مکه و مدینه به مسافت 96 مایل واقع است. به هر حال حضرت اکرمه باهان و لشکرش را از تعقیب خالد باز داشت. وقتی حضرت اکرمه از این تمام ماجرا خبر شد، از حضرت خالد ناراحت شدند و اجازه ورود مدینه او را نداد. ولی وقتی او اجازه ورود در مدینه داشت، بر این فعل خود بر این کار خود پشیمان شد و از حضرت ابوبکر معافیت طلبید، عذرخواهی کرد. با وجود این شکست حضرت خالد بن سعید عزم و حوصله حضرت ابوبکر کم نشد. وقتی خبر رسید که اکرمه و ذوالقلع لشکر مسلمانان را از چنگ رومیان نجات داده و به مرز سوریه آوردند و به کمک نیاز دارند، حضرت ابوبکر بلا فاصله شروع به فرستادن کمک کرد. در این ضمن حضرت ابوبکر 4 لشکرهای بزرگ آماده کرد و به منطقه های مختلف فرستاد. شرحش همین طور نوشته‌اند: لشکر اول که فرمانده آن یزید بن ابو سفیان بود، او برادر حضرت معاویه بود و بهترین مرد خانواده ابو سفیان بود. این اولین لشکر از آن لشکرها بود که برای کمک به طرف سوریه فرستاده شد. حضرت ابوبکر حضرت یزید بن ابو سفیان را فرمانده این لشکر مقرر فرمودند و مسئولیت این لشکر شامل رسیدن به دمشق و فتح کردنش و زمان مورد نیاز کمک لشکرهای دیگران کردن بود. شماره این 3000 بود. تعداد این 3000 بود و بعداً حضرت ابوبکر کمک فرستاد که این لشکر به 7000 نفر رسید. این لشکر شامل مردم ذی مرتبت مکه مانند سهیل بن عمرو بود. سهیل بن عمرو در زمان جاهلیت از سرداران مکه بود. در هنگام صلح حدیبیه از طرف کفار مکه سفارت کرده بود. در هنگام فتح مکه مسلمانان شد. وقتی حضرت ابوبکر برای حضرت یزید بن ابو سفیان علم را ترتیب داد. برای ابو سفیان علم را بست، ربیع بن عامر را خواند و
علمی را برای حضرت یزید بن ابو سفیان برایش هم بست و بهش فرمود که با یزید بن ابو سفیان بروید، نافرمانی و مخالفتش نخواهید کرد. سپس به حضرت یزید بن ابو سفیان فرمود که فرمانده مقدمه الجیش را اگر سزاوار دانید به ربیعه بن عامر بسپارید، چون از بهترین سوارهای عرب و صلحای نژاد شماست و امیدوارم که یکی از بندگان صالح خداست. حضرت یزید گفت که حسن نیت شما نسبت به او و امیدی که نسبت به او دارید باعث شده است که عشق من و او در قلبم بیشتر شود. سپس حضرت ابوبکر پیاده همراهش شدند. حضرت یزید گفت که ای خلیفات الرسول صلی الله علیه و آله و سلم سوار شوید یا اجازه بدهید تا من هم پیاده راه بروم، چون خوشم نمی آید که من سوار باشم و شما پیاده می روید. حضرت ابوبکر فرمود که نه من سوار می شوم نه شما پیاده می روید، من این قدم هایم را در راه خدا می شمارم. سپس به حضرت یزید وصیت کرده فرمود که ای یزید، من شما را توصیه می کنم تا تقوای الله اختیار کنید و اطاعتش کنید و برایش ایثار کنید و ازش بترسید. وقتی با دشمن روبرو شوید و خدا شما را فتح یاب کنند خیانت نکنید، مصلح نکنید، چهره های مردم را تغییر مدهید، نقص عهد نکنید و ترسو نشوید و هیچ کودک را قتل نکنید و نه پیر مرد و نه زن را قتل کنید و نه هیچ درخت خرما را آتش بزنید و نه آن را به یغما ببرید و نه هیچ درخت با ثمر را قطع کنید و حیوان را فقط برای خوردن ذبح کنید. علاوه از این هیچ حیوانی را ذبح نکنید. و به مردمی روبرو خواهید شد که زندگی هایشان را برای کلیسا وقف کرده بودند، پس به آنها و چیزی که برایشان زندگی هایشان را وقف کردند هیچ تعرضی نکنید. منظورش این بود که آنانی که راهبان و کشیشان کلیساند هیچ تعرضی به آنان نکنید. و به مردمی روبرو خواهید شد که شیطان موهای وسط سرشان را پاک کرده است. قسمت وسط سر آنها مانند چاله کبکی است که برای تخم گذاری کنده است. در روایت یمین آمده است که افرادی را خواهید یافت که موهای سر خود را از وسط تراشیدند و موها را مانند نوارهایی در کنارها رها کردند، پس شما آنجایی که آنها تراشیدند تیغ بزنید. روایات مختلفی در مورد این افراد که دستور کشتن آنها صادر می شود وجود دارد. گفته می شود که آنها گروهی از مسیحیان بودند که راهب نبودند ولی رهبران مذهبی بودند و کسانی که علیه مسلمانان جنگ را تحریک کردند و در آن شرکت هم می کردند. و راهب استواردار کلیسا هستند، هیچ کس به آنها آسیب نمی رساند، اما چنین افرادی و کسانی که پیرویشان هستند برای جنگ برمی‌انگیزند و با مسلمانان می جنگند و در هر صورتی باید با آنها مبارزه کرد، زیرا آنها جنگجو و محرک‌های جنگ هم هستند. فرمودند که با آنها بجنگید تا به اسلام گرایش دارند یا عاجزانه جزیه بپردازند. هر کسی خدا و پیامبرش را یاری کند خداوند او را از غیب یاری می کنند، پس درود بر شما و به خدا می سپارم. در روایت دیگر غیر از اینها راهنمودهای دیگری وجود دارند، چون نوشته است که حضرت ابوبکر به حضرت یزید بن ابو سفیان فرمودند من تو را والی منصوب کرده بودم تا تو را آزمایش کنم و تربیت کنم. اگر وظایف خود را به خوبی انجام می دهید و تو را دوباره به عهده و به سمت منصوب خواهم کرد و بیشتر پیشرفت خواهی کرد، و اگر وظایف خود را انجام ندادید معزول خواهم کرد. تقوای خدا را رعایت کنید، او درون شما را می بیند و اونطور که ظاهر شما را می بیند، اما من به خدا نزدیکترم. به مردم فرمودند در میان مردم کسی که بالاترین حق دوستی با خدا را دارد نزدیکترین به خداست، و در میان مردم نزدیکترین مردم به خدا کسی است که با عملش به او نزدیکتر باشد.
من تو را به جای خالد بن سعید منصوب کردم. بپرهیز از تعصب جاهلانه. خداوند از این کارها و انجام دهندگان آن متنفر است. وقتی به لشکر خود رسیدید با آنها خوب رفتار کنید و قول خوبی بدهید و موعظه کوتاه بفرمایید، چون زیاد گفتن خیلی چیزها را فراموش می‌کند. شما خودتان را درست نگه دارید و مردم برای شما مناسب خواهند بود. خودت را اصلاح کنی و یک رهبر در نظر بگیرید. مردم خودشان را اصلاح خواهند کرد و اقامه نماز به طور کامل در حال رکوع و سجود در وقت آنها و با تواضع و فروتنی کامل نماز را بپردازید. وقتی سفیر دشمن نزد شما آمد و به احترام بگذارید. وقتی سفیر می آید باید به او احترام گذاشته شود. کاری کن که کمتر به تو بماند و زود لشکرت را ترک کند تا چیزی از لشکر نداند. همچنین حکمت است که وقتی سفیران می آیند آنها کمتر قیام بکنند و سریع فرستاده شوند و آنها را درباره مال خود آگاه نکن تا از بی‌نظمی و بی‌نظمی تو آگاه بشوند و اطلاعات شما را دریافت خواهند کرد. آنها را در ارتش در وسط ارتش خود نگه دارید و مردم خود را از گفتگو با آنها باز دارید. وقتی با آنها صحبت میکنید اسرار خود را برای آنها فاش نکنید. در غیر این صورت معامله شما گیج شود. وقتی از کسی مشوره دریافت کنید حقیقت را بگویید و مشاوره درست را دریافت کنید. اطلاعات خود را از مشاور مخفی نکنید وگرنه به خاطر شما متضرر خواهید شد. همچنین این یک اصول است که به فردی که باید با او مشورت کرد همه جزئیات گفته شود تا بتواند مشاوره درستی بدهد و کمتر ضرر برسد. در شب با دوستان خود صحبت کنید و اخبار زیادی دریافت خواهید کرد و در شب اطلاعات جمع آوری کنید و چیزهای پنهان برای شما آشکار می‌شوند. افراد بیشتری را در نیروهای دفاع نگه دارید و آنها را در سراسر لشکر خود منتشر کنید و اغلب بدون اطلاعات پایگاه آنها معاینه کنید. کسی راقمی یا بید از حمایت شما غفلت میکند. خوب تأدیب کنید در نتیجه و مجازات افراط نکنید. نوبت آنها را در شب تنظیم کنید. نوبت اول در شب را بیشتر از نوبت آخر در شب نگه دارید، زیرا به سبب نزدیکتر شدن روز این نوبت راحت‌تر است. شیفت اول در شب طولانی تر از شیفت آخر در شب شروع کنید، زیرا در این بیدار شدن آسان است. سپس فرمودند از لشکر خود غافل نشوید که مبادا اوضاع آنها بد نشوند و با جاسوسی آنها را رسوا نکنید. اسرار آنها با مردم در میان نگذارید. از ظاهرشان راضی باشید و افراد بیکار منشین. با راستگویان و مردم با وفا هم نشینی کن. در مقابل دشمن ثابت قدم بمانید. بزدل مشوید. ترسو نشوید. در نتیجه مردم هم ترسو می شوند. بپرهیز از خیانت در مال غنیمت، زیرا این به محتاجی نزدیک می کند و مانع فتح و نصرت می شود. افرادی را خواهید یافت که خودشان را در صومعه وقف کرده باشند، پس آنها و کار و عملشان که در آنها مشغول هستند رها کن. این یک روش کاری است که برای رهبر و مسئولان و برای کار و عملشان بسیار مهم است. بعد از آن حضرت ابوبکر دست حضرت یزید گرفت و هنگام خداحافظی گفت: تو اولین کسی است که من تو را امیر بر بزرگان مسلمانان گماشتم که نه افراد کمتر هستند و نه ضعیف و نه پست و نه از نظر مذهبی خشن. پس با آنها رفتار خوب کن و نرم دل و مهربان باش و در امورهای مهمی با آنها مشاوره کن. رفتار نیک داشته باش. خداوند دوستان نتان را به شما مهربان کند و سپس فرمودند که ما را در وظایف خلافت یاری کنید. سپس حضرت یزید با لشکر خود به سوریه رفتند و روانه شدند. حضرت ابوبکر در هر صبح و شام بعد از نماز فجر و عصر این دعا می کرد که ای خداوند، تو ما را آفریده اید و هیچ کس نبودیم، سپس با رحمت و فضل پیامبر به سوی ما فرستادید. سپس وقتی ما گمراه بودیم تو ما را هدایت دادی. ما وقتی که
کافر بودیم تو مهر و عشق ایمان را در دلهای من ودیعت کردید. تعداد ما کم بود و تو تعداد ما را زیاد کردید. ما پراکنده بودیم و تو ما را جمع کردید. ضعیف بودیم و تو به ما نیرو دادید. سپس تو جهاد را بر ما واجب کردی و به ما دستور دادید که با مشرکان بجنگیم تا لا اله الا الله اعتراف کنند و با دست خود جزیه بدهند و بینوا شده بودند یا مسلمان شوند یا جزیه بپردازند. خدایا ما از تو در مقابل با این دشمنت رضایت تو را می‌خواهیم، آن که با تو شرک کرده و غیر از تو خدایان دیگر را پرستش کرد. خدایا هیچ معبودی جز تو نیست، همانطور که ظالمان میگویند جلال تو بسیار بالاتر از آن است. خدایا بندگان مسلمان را در مقایسه با بندگان مشرکت یاری کن. خداوند به آنها فتح آسان عطا کند و به آنها کمک کند. کسانی که کمتر شجاع هستند آنها را دلیر کن، آنها را ثبات بخش و دشمن آنها را متحیر کن و در دلهایشان رعب و ترس بینداز و آنها را نابود کن. آنها را ریشه قطع کن و کشتزارهایشان را نابود کن و ما را وارث زمین ها و خانه ها و مال ها و نشانه هایشان قرار داده و تو ولی ما باش و با مهربان باش و امور من را درست کن و کارهای ما را اصلاح کن و ما را شکرگزاران قرار بده تا از نعمتهای تو حس ببریم و لذت ببریم و مردان و زنان مؤمن و مردان و زنان مسلمانان را خواه زنده هستند و مردگان بیامرز. خداوند ما و شما را در دنیا و آخرت ثابت گردان. همانا او نسبت به مؤمنان بسیار مهربان و بخشایشگر است. فرمانده لشکر دوم شرحبیل بن حسنه، نام پدرش عبدالله بن مطاع و مادرش حسنه بود. کنیش ابو عبدالله بود و پدرش در کودکیش فوت کرده بود و به نام مادر خود حسنه شرحبیل بن حسنه نامیده میشد. حضرت شرحبیل از اولین کسانی بودند که به اسلام گرویده بودند و یکی از فرمانده‌های معروف خلافت راشده بود. وی در سن 67 سالگی در سال 18 هجری فوت کرد. حضرت ابوبکر 3 روز پس از خروج حضرت یزید بن ابو سفیان تاریخ خروج حضرت شرحبیل حسنه را تعیین کردند. چون روز سوم گذشت حضرت شرحبیل را وداع کردند و گفت: ای شرحبیل، آیا به وصیتی که به یزید بن ابو سفیان کرده بودم گوش نکردید؟ گفت: چرا که فرمانها خواندم، قبلا شنیده بودم. سپس حضرت ابوبکر گفت: من به تو همان گونه وصیت میکنم و همچنین به آنها چیزها نیز وصیت میکنم که وصیت آنها به یزید فراموش کرده بودم. تو را وصیت میکنم که نماز را سر وقت بخوانید و در روز جنگ تا پیروزی شهادت مقاومت کنید و مریض را عیادت کنید و مریض را سر بزنید و در مراسم خاکسپاری شرکت کنید و در هر موقعیت خدا را به کثرت یاد کنید. ابو سفیان به او عرض کرد که یزید به این صفات از قبل عمل میکند و حتی قبل از رفتن به سوریه به آن ادامه میداد. حالا انشاءالله این کار را بیشتر انجام خواهد داد. حضرت شرحبیل پاسخ داد: از خدا کمک میخواهم و هرچه خدا بخواهد انجام میشود. سپس حضرت ابوبکر را وداع گفت و با لشکر خود عازم شام شد. تعداد سپاه حضرت شرحبیل بین 3 تا 4 هزار نفر بود. دستور داده شد که به تبوک و بلقا برود و سپس به بصره برود و این منزل نهایی خواهد بود. بصره شهری باستانی و معروف در سوریه است. حضرت شرحبیل به بلقا رفت و روبروی هیچ جنگ نمایان نشد. بلقا نیز در منطقه شام واقع است. لشکر او میان دو لشکر به سمت چپ حضرت ابو عبیده بن جراح و به سمت راست لشکر حضرت عمرو بن عاص به بلقا رسید و وارد آن شد
و پس از رسیدن به بصره آن را محاصره کرد، اما نتوانست پیروز شود، زیرا یکی از مراکز قوی و ایمن رومیان بود. امیر لشکر سوم ابو عبیده بن جراح بود. نام حضرت ابو عبیده بن جراح عامر بن عبدالله و نام پدرش عبدالله بن جراح بود. حضرت ابو عبیده با کنیش معروف است و نسب او به جدش جراح منصوب می شود. او یکی از 10 صحابی هستند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در زمان حیاتشان بشارت به جهنم داده بودند. وی در سال 18 هجری در 58 سالگی درگذشتند. لشکر سوم که حضرت ابوبکر به سوی شام فرستاد، همانطور که گفتم امیر آن لشکر حضرت ابو عبیده بود. او را به سمت حمص فرستاد. حمص نیز شهری باستان در سوریه و در نزدیک دمشق و شهری بزرگ بوده است. تعداد لشکر حضرت ابو عبیده 7000 نفر بود و طبق روایتی تعداد لشکر او بین 3 تا 4000 نفر بود. وقتی حضرت ابو عبیده از شهر چه بلقا به نام معاب عبور کرد، در واقع این شهر نبود بلکه سکونتگاه خیمه ها بود. ساکنان این سکونتگاه با حضرت ابو عبیده جنگ کردند، اما بعداً آنها درخواست صلح کردند و حضرت ابو عبیده آن را قبول کردند. این اولین صلح بود که در منطقه سوریه صورت گرفت. حضرت ابوبکر قیس بن حیره را همراه حضرت ابو عبیده فرستاده بودند. حضرت ابوبکر هنگام وصیت به ابو عبیده درباره او گفت: با شما از سواران عرب یک سوار با شرافت و حیثیت بلند است و در نظرم هیچ کسی بهتر از او در امر جهاد نیک نیت نیست. مسلمانان نمی توانند از نظر و نصیحت و نیروی رسمنده او مستقل باشند. او را نزدیک خود نگه دارید و به او مهربانانه رفتار بکنید و به او احساس کنید که او مستقل نیست. بدین وسیله از او خیرخواهی می‌یابید و تلاش او در برابر دشمن به شما همراه خواهد بود. هنگامی که حضرت ابو عبیده از آنجا روانه شدند، حضرت ابوبکر قیس بن حیره را فرا خواندند و گفت: تو را با ابو عبیده امین امت میفرستم. اگر با او ظلم شده در مقابل ظلم نمی کند و اگر با او بدرفتاری شود آنها را می بخشد و اگر با او انقطاع کنند سعی می کند با آنها آشتی کند و این نسبت به مؤمنان بسیار مهربان و در برابر کافران سختگیر است. به او دستور دادم که سخنان تو را بشنود، پس آنها را با ترس از خدا مشاوره بدهید. میشنیدیم که تو در عهد شرک و جاهلیت از پیشوایان مجرب جنگی بودی، با این که در دور جاهلیت گناه و کفر بود، لذا باید قدرت و شجاعت خود را در حال اسلام در برابر کافران و مشرکان به کار ببرید. در این خداوند برای تو پاداش بزرگ و برای مسلمانان عزت و تسلط قرار داده است. قیس بن حیره با شنیدن این توصیه گفت: اگر تو زنده ماندی و من هم زنده ماندم برای حفظ مسلمانان و جهاد با مشرکان، چنین خبری از من به تو میرسد که میپسندی و تو را خوشحال میکنند. حضرت ابوبکر فرمود که تو فقط شخصی مثل تو میتواند این کار را بکند و چون ابوبکر خبر مبارزت او با 2 فرمانده در جابیه و کشته شدن آن هر دو را دریافت کردند، فرمودند قیس انجام داده و به عهد خود ایفا کرده است. این ذکر آینده ادامه خواهد داشت. اکنون میخواهم درباره یک شهید ذکر کنم، بیان بکنم. شهید ما آقای ناصیر احمد که فرزند آقای عبدالغنی بود، ساکن دارالرحمت شرکی در روه بود. در 12 اوت یک دشمن احمدیت با چاقو بر او حمله کرد و او را شهید کرد. انا لله و انا الیه راجعون.
بر اساس جزئیات آقای نصیر احمد به همراه یکی از دوستانش روزنامه فروش در ایستگاه اتوبوس متوقف بود. یکی از متعصبان مذهبی به نام حافظ شهزاد حسن نزدشان رفت و از او پرسید که آیا احمدی هستی و این پاسخ داد که من عضو جماعت احمدی هستم. پس آن شخص مذکور مطالبه کرد که در ضد احمدیت نعره بزند. در صورت امتناع از کیف خود خنجر بنون آورد و نعره زده و به آقای نصیر حمله کرد. پی چاقو زد و در چند ثانیه آنقدر ضربات زد که مهلک بود. در نتیجه ضربات زیادی توانایی خود را دست داد و به شهادت رسید. در نتیجه ضربات زیادی به شهادت رسیدن. در زمان شهادت 62 ساله بود. قاتل پس از این حادثه در گفت که من شرمنده این کار خود نیستم و اگر در آینده فرصت پیدا بکنم بازم از این عمل را تکرار خواهم کرده. تمام این اتفاقات در عرض 2 دقیقه اتفاق افتادن، بلکه در عرض 1 دقیقه میگویند که در 2 یا نیم دقیقه به بیمارستان منتقل شده، اما همچنین رضای خدا بود و ضربه باعث شهادت شد. احمدیه در خانواده مرحوم توسط جدش آقای فیروزدین اهل رایپور ناحیه سیالکوت معرفی شد و رسید که در سال 1935 در عهد خلافت دوم بیعت کرد و به احمدیت پیوست. پس از تحصیلات ابتدایی ادامه تحصیل نداد و به حرفه بومی خود به مدت 10 سال خارج از کشور در مالزی و غیره کار کرد. سپس به پاکستان برگشت. 10 سال پیش از رایپور ناحیه سیالکوت به ربویم نقل مکان کرد. امروز هیچ شغلی نداشت، بیمار قلبی بود و بیشتر قوت خود را در خدمت جماعت در سطح محله و ناحیه خود می‌گذراند و در آن زمان هم در مجلس انصار الله به عنوان منتظم انصار و جمع و سکرتری مال خدمت می‌کرد. او ویژگی‌های زیادی داشت و همیشه آماده کمک به همگان محله به ویژه نیازمندان و یتیم‌ها می بود و به نظافت مسجد نیز اهتمام ویژه‌ای می داشت. او فردی بسیار صادق، صمیمی، دوستانه و شجاع بود. پای او به دلیل آسیب دیدگی شکسته بود که به دلیل آن پیاده رفتن برایش سخت بود، اما با وجود این اگر در صورت مأموریت یا فرض جماعت به شب فراخوانده میشد حاضر میشد. برای گوش دادن خطبه ها مخصوصا انتظام کرده بود و برای اقامه نماز مخصوصا سعی میکرد و در محله و در منطقه درباره اقامه نماز بررسی هم میکنند. با خلافت بسیار علاقه می داشت. روزانه با دست نماز فجر 1 ساعت با روی تلفن گوشی تلاوت قرآن را گوش میداد و تقریبا هر روز به گورستان و بهشتی مقبره می رفت. رئیس محله‌ای می گوید هر زمانی که برای انجام وظیفه جماعت فراخوانده می شد بی درنگ حاضر می شد و هیچگاه انکار نمی کرد. دختر مرحوم می گوید چند روز قبل شهادت در خواب دید که ازدحام مردم است و بزای صدمه صورت گرفته است، لذا صدقه هم داده شده. مدتی بود که مرحوم بارها می گفت که احساس می کنم وقتی در حال تمام شدن است. در بازماندگانش به جز همسرش 3 دختر به یادگار گذاشته از خداوند به همه آنها صبر و شکیبایی عطا بکند. برادرش آقای تنویر اختر میگوید که اگرچه از جماعت و تعلیم دیگر اطلاعات چندانی نداشت، اما از کودکی برای جماعت حمیت زیادی می داشت و به خلافت بسیار علاقه داشت. او فردی ساده دل و پرخلوص بود و خوشبختی را از شاد دیدن دیگران می یافت. وقتی به مناسبت عید از لاهور به خانه می آمد غذاهای گوناگون می آورد و همیشه لباسهای نو و بسیار زیبا برای خودش می آورد و فقط به روز عید می پوشید و بعد آن لباس چون من وقف زندگی بودم به من می داد و لباس کهنه مرا برای خود می برد و می گرفت. برادرزادش می گوید که او همیشه تلفن را حمله می کرد که ممکن است که یکی از عضو جماعت به کمک نیاز داشته باشد.
در صورت عدم دریافت تماس ممکن است حادثه رخ بدهد. حتی در شب هم اگر تلفن زنگ می‌خورد بلا فاصله خدمات جماعت آماده می‌شد. حتی در نواح ربوه هم برای کمک می‌رفت. او همیشه آماده اهدای خون می‌بود. اینجوری با وسیله او جان بسیاری از مردم نجات داد. هیچ بیماری قلبی را اهمیتی نمیداد. کمک به نیازمندان برای شیک وظیفه اخلاقی بود که بیشتر از مرضش ارزش می داشت. خداوند درجات شهید را بالا ببرد و در بهشت فردوس مقام والایی عطا بفرماید و از بازماندگان نیز حمایت بکند و صبر و عطا بکند و فرزندانش توفیق بدهد تا اعمال نیکویش را ادامه بدهند. بعد از نماز جنازه غیبش را اقامه خواهم کرد. نماز کے بعد میں انشاءاللہ جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا ان کا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.